امشب در 24 بحث درباره اموال نامشروع مقامات جمهوری اسلامی در مجلس. حدود 500,000 میلیارد تومان ما میتونیم از این منبع به عنوان منبع بسیار مهمی که میتونه اعتماد سلب شده مردمان احیا کنه توسط قوه قضاییه با اعمال نماینده نجف آباد در مجلس گفته با بازگشت 500,000 میلیارد تومان از اموال نامشروع مقامات میشه از مشکلات معیشتی کم کرد. ادامه اعتراضهای معیشتی در ایران. کارگران پارس جنوبی عسلویه در اعتراض به مشکلات مالی تظاهرات کردند. تلاش در کنگره آمریکا برای دور کردن دمشق از تهران و مسکو. سناتورها از سوریه خواستن همکاری با آمریکا برای مقابله با تروریسم رو بیشتر کنه. و زلنسکی میگه طرح صلح اصلاح شده به زودی به کاخ سفید ارائه میشه. ترامپ با انتقاد از متحدان اروپایی میگه روسیه در مذاکرات بر سر جنگ دست بالا داره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. یک نماینده نجف آباد در مجلس از قوه قضاییه ایران برای انفعال در بازگرداندن اموال به گفته او نامشروع مقامات انتقاد کرده. ابوالفضل ابوترابی گفته رئیس قوه قضاییه به درخواست مجلس برای بازگشت دست کم 500,000 میلیارد تومان از این اموال بی‌اعتنا بوده. ابوترابی گفته بازگشت این اموال میتونه بخشی از مشکلات معیشتی مربوط به کالاهای اساسی و دارو رو حل کنه. قرار بود 6 ماه یک بار قوه قضاییه گزارش بده به مجلس شورای اسلامی در مورد قانون اعاده اموال نامشروع مسئولین. برآورد ما اینه که حدود 500,000 میلیارد تومان ما میتونیم از این منبع به عنوان منبع بسیار مهمی که میتونه اعتماد سلب شده مردمان احیا کنه توسط قوه قضاییه با اعمال قانون و اجرای عدالت به خزانه کشور برگرده. ما سوالمون اینه از باب نظارت مجلس که باید قطعا آقای اژه‌ای رو مجازات کنیم و بکشونیمش پا میز محاکمه و باش برخورد سخت کنیم که تو این 5 سال آقای اژه‌ای در اجرای قانون اعاده اموال نامشروع مسئولین چه کار کرده. آقای حاج‌بابایی شما بخواهید از دستگاه قضایی که 6 ماه یک بار قرار بود گزارش بده، قوه قضاییه در خصوص اعاده اموال نامشروع یک دونه گزارش تا حالا قوه قضاییه نداده. همزمان با انتشار این اخبار درباره فساد مالی سازمان یافته در جمهوری اسلامی، سندیکای کارگران شرکت واحد اتوبوسرانی افزایش قیمت بنزین رو در شرایطی که مردم تحت شدیدترین فشارها قرار دارند محکوم کرده. همزمان شمار زیادی از کارگران پارس جنوبی در عسلویه هم در اعتراض به مشکلات معیشتی تظاهرات کردند. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، پیش از هر چیز میخوام این نکته‌ای که آقای ابوترابی گفته رو ازتون بپرسم که آیا صحبت از اموالی است که قوه قضاییه در پرونده‌های مختلف قضایی همین الان مصادره کرده یا اموالی رو داره میگه که به صورت بالقوه وجود دارن و قوه قضاییه باید بره دنبالشون؟ با سلام به شما آقای فرحزاد. ببینید واقعیت امر این هست که صحبت‌های ابوترابی صحبت‌های کلی و بی‌نتیجه و بی‌اثر. ما در سال‌های گذشته در واقع در همین چارچوب ناکارآمد جمهوری اسلامی و قوانینی داشتیم که مقامات جمهوری اسلامی رو موظف می‌کرده به اینکه گزارشی از وضعیت مالی خودشون پیش و پس از تصدی یک مسئولیت ارائه بکنند. قانون از کجا آورده‌ای وجود داشت اما هرگز اجرا نشد. بعد اومدن همین قانون بازگشت اموال غیر مشروع رو مطرح کردن بدون اینکه به طور دقیق مشخص شده باشه که از نگاه این قانونگذاران یا به اصطلاح قانونگذاران چه اموالی مشروع و چه اموالی نامشروع محسوب میشن در یک ساختاری که در واقع فساد در اون نهادینه شده و در هر گامی مقام‌های جمهوری اسلامی با بهره‌مندی از رانت و تبعیض و برخورداری از موقعیت‌های ویژه صاحب مکنت و ثروت‌های بادآورده شدن، تشخیص اینها از هم عملاً
غیر ممکن هست. شما در نظر بگیرید که مسئله کسب درآمد و اموال به صورت غیرقانونی و غیر مشروع از همون روز اول با مصادره اموال شهروندان ایرانی آغاز شد. خانه ها، کارخانه ها، املاک تجاری، املاک کشاورزی، بسیاری از اینها مصادره شد، در اختیار مقامات بخش قرار گرفت و این سنت ها امروز ادامه پیدا کرده. یا بخش بزرگی از اونها به مثلا آستان قدس رضوی یا بنیاد مستضعفان یا ستاد اجرایی فرمان خمینی تعلق پیدا کرد که اینها به طور مستقیم زیر نظر ولی فقیه یا رهبر جمهوری اسلامی هستند. بر اساس آماری که وجود داره بیش از 70% از اقتصاد کشور عملاً در دست همین نهادهایی است که به طور مستقیم یا غیر مستقیم زیر نظر رهبر جمهوری اسلامی هستند و نه تنها اینها به طور کامل از دایره حسابرسی و به ویژه پرداخت مالیات بیرون هستند، بلکه بخش زیادی از بودجه عمومی کشور رو هم به خودشون اختصاص میدن. یعنی هم درآمد دارن، هم برای اون درآمد مالیاتی نمیپردازند و هم ردیف بودجه‌ای دارند که سهم بزرگی از بودجه عمرانی و جاری کشور رو به خودش اختصاص میده، چه در قالب سپاه پاسداران و نهادهای زیر نظر اون، چه در قالب نهادهایی که زیر نظر علی خامنه‌ای فعالیت اقتصادی میکنن. بنابراین صرف برگرداندن مبالغ یا اموالی که به این شکل، به شکل غیرقانونی و از طریق دزدی در اختیار مقامات جمهوری اسلامی قرار گرفته، نه اینکه بد باشه، اما اساساً برای این وضعیت کفایت نمیکنه. در واقع ثروت بادآوردی این اعضای این فرقه که در واقع دور سفره انقلاب نشستند از دو طریق تامین شده. یکی چپاول ثروت ملی ایرانیان و دیگری مثلا منابع نفت، معادن. شما میبینید که درآمدهای نفتی به طور مستقیم در اختیار نیروهای مسلح جمهوری اسلامی قرار میگیره. نفت خام رو در اختیار اونها قرار میدن، اونها به هر شکلی که بخوان میفروشن بدون اینکه مشخص بشه چه میزان درآمد دارن، این درآمد چگونه در واقع به خزانه دولت یا خزانه ملی برمیگرده که عملاً برنمیگرده. سکه روی دیگر سکه هم فرق نیست که در واقع تحمیل میشه به شهروندان ایرانی. بنابراین چون این صحبت‌های عملاً در این ساختار کاملاً معیوب و به شکل نهادینه شده فاسد هیچ نوع کاربردی نداره، بیشتر شعارهای توخالی است برای در واقع جلب افکار عمومی و دادن آدرس‌های غلط. آقای برزگر لطفاً با ما بمونید. میخوام یه بخشی هم از صحبت‌های انتقادی یکی از دانشجویان در دانشگاه تهران خطاب به سعید جلیلی منسوب به خامنه‌ای در شورای عالی امنیت ملی رو پخش کنم که گفته دست و نفس مقامات جمهوری اسلامی به خون جوانان ایران آلوده است. آخرین گروه و اشخاصی که دانشجو در روز دانشجو باید ببینند و بشنوند شمایی که دستانتان و هر نفستان بوی خون می‌دهد. شمایی که جان پاک ژینا و نیکا و حدیث را گرفتید و هر سال روزهایی که نفس خون‌آلودتان از ترس حضور مردم در سالگرد پرکشیدنشان می‌گیرد خیابان را پر از مزدورانتان می‌کنید، اما صدای زن نمی‌آید. شمایی که کاسبان تحریم و غارتگران سفره‌هایی هستید که هر سال کوچکتر می‌شود، قاتل سفره کارگری، جانگیر آخرین دست و پا زدن‌های اقتصاد این خاکی اگر چیزی از تن بیجانش مانده باشد. برخلاف شعارهایتان معنا کننده زیست سلطنتی هستید و سرکوب تنها پاسخی است که در مشتتان است، اما زندگی نمی‌میرد. شمایی که پس از گذشت 27 سال از قتل حکومتی مختاری و پوینده از جمع شدن چند نفر کنار مزارشان می‌ترسید، از اعلام از صدا می‌ترسید، می‌کشید اما نمی‌دانید صدای آزادی خاموش نخواهد شد. با افتخار فریاد می‌زنیم صدای زن زندگی آزادی نمی‌میرد و نه خاموش می‌شود. زن زندگی آزادی، نه یک کلمه کمتر و نه یک کلمه بیشتر. آقای برزگر درسته که این مستقیما به موضوع فساد اقتصادی ربطی نداره، اما شاید یک نشانه دیگری باشه که چقدر بدون لکنت، بدون ترس الان بسیاری از نسل موسوم به نسل زد در مقابل مقامات جمهوری اسلامی چنین خیلی علنی و بدون لرزش صدا اعتراضشون رو نشون میدن، نه فقط در مورد فساد اقتصادی بلکه در مورد خود مشروعیت کل نظام.
بله کاملا درست می‌فرمایید. منتها این نکته هم در نظر بگیریم، همونطور که این دانشجوی شجاع به شکلی که شما به درستی گفتید با شجاعت و بدون لکنت زبان درک عمیق خودش رو از وضعیتی که جمهوری اسلامی تحمیل کرده به مردم ایران و به کشور ایران بیان کرد. در واقع اینها مجموعی به هم پیوسته از عواملی هستند که جمهوری اسلامی رو شکل دادن، یعنی چپاول منابع مادی یک کشور در این حال گره خورده با همون دستگاه سرکوب و کشتار، یعنی در این حالی که او از کشته شدن نیکاها، حدیثها، مهساها، کیانها صحبت میکنه، در این حال به درستی به این نکته اشاره میکنه که این همون نظامی است که قاتل سفره کارگران هست. شما میبینید که در تمام روزهای هفته بدون استثنا پرستاران، کارگران، معلمان، همه اقشار بازنشستگان در این در واقع تحمیل فقر و این تنگنای اقتصادی که به اونها تأمین شده اعتراض میکنن و خواستار حقوق از دست رفته خودشون هستن. در واقع مجموعه این نظام جمهوری اسلامی ترکیبی است از همه اینها، یعنی دزدی و چپاول و فساد و ناکارآمدی و بی‌لیاقتی و ستم و تبعیض و کشتار. بنابراین می‌بینیم که این دانشجو به درستی بر روی نکات اصلی دست می‌گذاره و این آینه است از جامعه‌ای که به خوبی می‌دونه که با چه پدیده‌ای روبروست که در کمتر از نیم قرن توانسته چنین فلاکتی رو به این سرزمین و ساکنان اون تحمیل بکنه و این نشون میده که علیرغم همه سرکوب هایی که صورت گرفته، به درستی همونطور که این دانشجوی شجاع گفت و بسیاری از مردم ایران در زندگی روزمره خودشون با مقاومت مدنی خودشون نشون میدن، شعار زن زندگی آزادی نه تنها فروکش نکرده بلکه با قوت پیش میره و فقط به دنبال به احیای عدالت اقتصادی نیست، به دنبال دموکراسی است، به دنبال این هست که تنوع و تکثر پذیرفته بشه و فساد و چپاول ریشه کن بشه. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. در ایران پلیس فتا صفحه اینستاگرام نیوشا مفیدی، دختری که در کنسرت حمید حامی آواز خوانده بود، رو مسدود کرده. همه پست‌های صفحه اینستاگرامی مفیدی با نزدیک به 12,000 دنبال کننده پاک شده و این صفحه به گفته مقامات انتظامی به علت تولید محتوای مجرمانه مسدود شده. در روزهای اخیر ویدئویی در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده که نشون میده مفیدی از جایگاه تماشاگران در کنسرت حامی خواننده همزمان صفحه اینستاگرامی یک دختر رپر ایرانی با نام هنری اوی هم از دسترس خارج شده و پیشتر به تماس نهادهای امنیتی برای حذف صفحه اینستاگرامش و توقف فعالیت‌هاش خبر داده بود. صبح با من از امنیت تماس گرفتن و به هم 24 ساعت وقت دادن که پیجمو پاک کنم، هر فعالیتی که داشتم کنسل کنم تا مشکلی برام پیش نیاد. و تو میدونی که من هرگز این کار انجام نمیدم و تا آخر عمرم پشت توی مردم هستم و هر اتفاقی که بخواد متضاد با آزاد زیستن من باشه رو قبول نمی کنم. اینو میگیرم که بهت بگم اگر بعد این 24 ساعت هر اتفاقی برای من افتاد یا پیجم از دسترس خارج شد، تو بدونی که چه اتفاقی برام افتاده و مراقبم باشید. مرسی. بیتا ملکوتی، روزنامه‌نگار از واشنگتن به ما پیوسته. خانم ملکوتی، این برخوردها واکنش‌های خیلی زیادی داشته در رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی. چه است به نظر شما دلیل این برخوردها؟ ببینید، سیاست رژیم جمهوری اسلامی اینجوری بوده که همیشه سرکوب کنه و همیشه تبعیض جنسیتی رو اعمال کنه در مورد زنان. یه موقعی سرکوب کمتر بوده، یه موقعی بیشتر. الان دوره‌ای هست که سرکوب خیلی شدید شده
به خاطر حرفای خامنه‌ای و حرفای سران سه قوه در مورد حجاب زنان و الان آزادی که کما بیش در جامعه میبینیم. اما همیشه این سرکوب بوده. اگر فراموش نکنیم که در حافظه تاریخی همه مردم هست، وقتی که انقلاب شد اولین قانونی که گذاشتن قانون حجاب زنان بود و حذف زنان از صحنه‌های اجتماعی. اخیراً تعداد زیادی از زنها صفحه‌هاشون بسته شده. مثلا اسمر حمیدی خواننده کرد که به کردی میخونه یک موزیک ویدیوی بیرون داده بود که اتفاقاً یک زنی هم میرقصید در اون موزیک ویدیو. ایشون بازداشت و زندانی شد، صفحه‌اش از دسترس خارج شد. الان همینطور که توی ویدیو دیدیم اوی یک رپر دختر هست که ویدیوش هم خیلی دیده شده بود و خیلی کارش هم واقعا جالب و سطح بالاست. اومد گفتش که نیروی امنیتی هشدار داده اما من زیر بار این تهدید نمیرم و من آزادیمو دوست دارم و اما اگر اتفاقی افتاد شما بدونید. باز دیدیم توی ویدیو نیوشا مفیدی خواننده که خیلی صدای زیبایی داره اومد توی کنسرت حمید حامی شروع کرد آواز خوندن و یک حرکت زیبایی حمید حامی انجام داد و مخاطبین رو ازشون خواست سکوت کنن و گوش بدن به صدای زیبای این زن که این ویدیو خیلی باساق داشت تو شبکه‌های اجتماعی و خب صفحه این خانومم مسدود شده. صفحه فاطمه عطایی که یک دختری هست، دختر جوانی که فولک میخونه و محلی میخونه، صدای بسیار زیبایی داره، صفحش مسدود شده. در تمام این سالها جمهوری اسلامی اومده روی شبکه‌های اجتماعی و پلتفرم‌ها دست گذاشته و صدای این زن‌ها رو مسدود کرده، اگرچه که در قرن 20 مثلا غیر ممکنه. من خودم بعد از اینکه این خبر رو شنیدم رفتم و موزیکای مثلا فاطمه عطایی همه رو گوش دادم. توی جایی ما در موقع زندگی می‌کنیم که اسپاتیفای هست، یوتیوب هست و هزاران لینک صدای اینها رو میذارن و صدای اینها هی تکثیر میشن. اما حالا شما راجع به واکنش گفتید. یه ویدیو خیلی جالبی دیدم از یه خواننده زن که درخواست کرده بود از مردم که بیایم استیج‌های تک جنسیتی رو تحریم بکنیم و از خواننده‌های مرد خواسته بود که اعتراض بکنن به این شرایط. ببینید ما الان در یک برهه خاصی از تاریخمون ایستادیم. الان جمهوری اسلامی ضعیف شده، الان زنان مخصوصا نسل زد خیلی از آزادی‌هایی که می‌خواستن و مبارزه کردن، جونشون رو از دست دادن و تا یه حدی بهش رسیدن. الان موقعی هست که واقعا باید مردم هوشیارانه عمل کنن. باید کنسرت‌های خواننده‌ای که فقط مرد میخونه و تمام نوازنده مردن رو نرن، یا خوانندگان مرد بیان اعتراض بکنن به این قضیه، بگن نمیشه نصفی از مردم یک کشور رو نادیده گرفت. و این خانم خیلی مثال جالبی زده بود، میگفتش که مثل اینمونه که شما به یه مهمانی دعوت بشید ولی تو مهمونی بگن شما مادر و خواهرتون نمیتونن یا هیچ زنی نمیتونه باشه. الان موقعی هست که و یه کار دیگه که میشه کرد این که این صدای اینها رو هی آدم تکثیر بکنه، ویدیوهاشون رو هی بذاره، صداشون رو هر پلتفرمی که داره صدا رو بذاره و واقعا آدم نخره بلیته که خوانندگان مرد که میرن رو صحنه و خب به هر حال آدم ها میان و کلی بلیت میفروشن، کلی پول میسازن، در حالی که خوانندگان زن از دنبال کردن این رویاشون الان محروم شدن و این کمترین حق یک انسان جدا از زن و مرد بودن که بتونه بخونه، بتونه برقصه، بتونه که رو استیج باشه، بتونه شادی بکنه و این از نصف جمعیت ایران گرفته شده و خب خیلی تأسف آوره. امیدوارم در این برهه خیلی حساس تاریخی مردم واقعا هوشیارتر عمل بکنن و حساسیت نشون بدن، اعتراض بکنن به این اتفاقاتی که داره میفته و الان تعدادم خیلی زیاده، تعداد کم نیست، تعداد زنانی که محروم شدند از خوندن در روی استیج. در کنار حکومت طالبان جمهوری اسلامی تنها کشورهای جهان هستند که چنین محدودیت‌هایی دارن. ممنونم از شما. بیتا ملکوتی، روزنامه‌نگار از واشنگتن با ما.
جیم ریش رئیس کمیته روابط خارجی سنا و جین شاهین عضو ارشد دموکرات در این کمیته در بیانیه‌ای به مناسبت نخستین سالگرد سقوط بشار اسد بار دیگه از حکومت سوریه خواستن از نفوذ روسیه و جمهوری اسلامی در این کشور جلوگیری کنند. در این بیانیه از دمشق خواسته شده انبارهای مواد مخدر و سلاح‌های شیمیایی رو نابود کنه. سناتورها همینطور از اقدامات دولت موقت سوریه در همکاری برای مقابله با تروریسم و گفتگوی مستقیم با اسرائیل هم استقبال کردند. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، اون چیزی که قانونگذاران خواستن کما بیش همون روی کردی است که دولت سوریه هم داره، به خصوص در مورد جمهوری اسلامی. حالا روسیه یکم روابطش پیچیده‌تر هست. همینطوره فرداد. من چند دقیقه پیش خود این سناتور جیم ریش رو قبل از ورود به صحنه علنی دیدم و این اظهارات رو به ما هم تایید کرد، اینکه مشخصا کنگره آمریکا قدردان حکومت حاکم در سوریه است به 3 دلیل مشخص. اول اینکه این حکومت مانع از ارسال تسلیحات جمهوری اسلامی ایران به حزب الله لبنان شده. در قدم دوم همکاری هایی که صورت گرفته توسط حکومت حاکم در سوریه با آمریکا برای مبارزه با فعالیت‌های تروریستی در خاک این کشور. و سومین مورد این هست که برای اولین بار حکومت حاکم در سوریه به صورت رو در رو با حکومت اسرائیل گفتگو میکنه. اینها مواردی هستند که باعث شده که کنگره آمریکا و دولت آمریکا به طور مشخص به شدت خوشبین هستند به عملکرد آقای الشرع در سوریه و حتی در بیانیه‌ای که صادر کردن خواهان این شدن که این حکومت رد پای جمهوری اسلامی و رد پای روسیه رو بیش از پیش در این کشور محو کنه و انبارهای سلاح و انبارهای مواد شیمیایی و مواد مخدر رو به نوعی منهدم کنه در داخل خاک این کشور. اما در خصوص توقف سرای‌های جمهوری اسلامی ما هفته گذشته روز جمعه هم بیانیه مشابهی توسط سنتکام هم شنیدیم که سنتکام هم تشکر کرد. چرا؟ چون حکومت حاکم در سوریه اعلام کرد که 5 نفر رو در داخل خاک سوریه دستگیر کرده، افرادی که تلاش داشتن سلاح و مهمات رو به حزب الله لبنان برسن و این دغدغه بزرگی بود که دولت آمریکا همیشه در رژیم حاکم بشار اسد در سوریه داشت. همکاری‌هایی که صورت می‌گرفت به گفته اینها برای ارسال تسلیحات جمهوری اسلامی به حزب الله. اما همزمان با این یک سالگی اینجا در کنگره آمریکا خبر دیگری هم که منتشر شده این هست که بالاخره قانونگذاران آمریکایی موفق شدن لایحه لغو تحریم‌های سزار، تحریم‌هایی که سال 2019 آمریکا بر حکومت حاکم بر بشار اسد وضع کرده بود رو در یک لایحه کلانتر بگنجانن و احتمال میره تا چند هفته آینده این تحریم‌ها به طور کامل لغو بشه. اگرچه شروطی گذاشتن برای حکومت سوریه و یکی از اون شروط همین هست که سوری‌ها باید تضمین بدن با آمریکا که از خاک این کشور علیه اسرائیل هیچ استفاده‌ای نخواهد شد. حمایت تمام آمریکا از اسرائیل در راستای لغو این تحریم‌هایی که یکی از بزرگترین مانع‌ها برای حکومت حاکم در سوریه برای یک عضو عادی بین‌الملل شدن هست. حالا انتظار میره که این تحریم‌ها به زودی رفع بشه و بلافاصله بعد از رفع این تحریم‌ها قرار هست میلیاردها دلار سرمایه با مشارکت کشور عربستان سعودی در سوریه صورت بگیره، اقدامی که عملاً برای عادی شدن سوریه به عنوان یک عضو عادی بین‌الملل بسیار مهم و حیاتی محسوب میشه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. رئیس جمهوری آمریکا در مصاحبه با پولیتیکو گفته روزهای مادورو در ونزوئلا به شمار افتاده. دونالد ترامپ بار دیگه امکان ارسال نیرو به این کشور رو هم رد نکرده. ترامپ پیشتر اعلام کرده بود که ممکنه به زودی قاچاقچیان مواد مخدر ونزوئلا رو از طریق زمین هدف قرار بده. بریم به مقابل کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، الان مدتی است که میگن روزهای مادورو به شمار افتاده، ولی چه هست قدم بعدی آمریکا؟ یا میدونیم؟ خب این سوال چند 10 میلیون دلاری است دیگه. الان با وجود اینکه ما در طول چند روز اخیر گزارش‌های متعددی دیدیم از مطبوعاتی که چه نزدیک هستن به دموکرات‌ها چه جمهوری خواهان، صحبت از این است که آقای ترامپ مخصوصا در استراتژی جدیدی که منتشر کرده دولتش در مورد استراتژی و اولویت‌هایی که سیاست خارجی دولت ترامپ دارد میگوید که بخش نیمکره غربی که اونجایی است که قاره آمریکای لاتین هم قرار دارد این مثل حیات خلوت آمریکاست و آمریکا باید از اونجا محافظت کند و تمام تمرکزش رو هم و قدرتش رو هم بگذارد در این منطقه که بخواد مطمئن بشود که یک منطقه است که امن هست برای تجارت. صحبت از حمله کردن به قایق‌های که مظنون هستن به مواد مخدر، آقای ترامپ امروز هم کارولین لویت سخنگوش اظهار کرد، گفت از زمانی که ایشون در کارزار انتخاباتی بودن قول داده بودن
به این قایق‌ها حمله کنن و الان دارن فقط قولای انتخاباتیشو انجام میدن. در این حال در مصاحبه با پلیتیکو همونجوری که تو گفتی، خبرنگار پلیتیکو چند بار از ایشون پرسید در این زمینه، گفت آیا قرار است نیروی نظامی پیاده کند آمریکا در خاک ونزوئلا؟ آقای ترامپ گفت نه تایید می‌کند نه تکذیب. گفت ولی رد نمی‌کند اینکه نیروی نظامی پیاده بشود. خبرنگار پلیتیکو سعی کرد ایشون رو دوباره فشار بدهد در این زمینه، بگوید که آیا فشاری بیاورد ببیند جواب میگیرد یا خیر. گفت ولی شما نمیخواید که مادورو در قدرت باشد، میخواید. آقای ترامپ گفت روزهای مادورو همونجور که تو گفتی به آخرین روزهاش است، به شماره افتاده است این روزها. خود کشورهای دیگری که در آمریکای لاتین هم هستن هم ممکن است تحت هدف نیروهای هوایی و دریایی آمریکا قرار بگیرن. چیزی که آقای ترامپ گفت، مخصوصا وقتی ازش پلیتیکو پرسید که آیا کشورهای دیگری مثل مکزیک، مثل پرو، مثل کلمبیا که اونها هم کلی قاچاق مواد مخدر ازشون انجام میشه به سمت آمریکا، یا اونها هم ممکنه مورد هدف قرار بگیرن، و آقای ترامپ گفت اون رو هم رد نخواهد کرد. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از مقابل کاخ سفید در واشنگتن سرد. رئیس جمهوری اوکراین بعد از دیدار با رهبران بریتانیا، فرانسه و آلمان به ایتالیا رفته. این سفرها در آستانه ارائه نسخه بازنگری شده طرح صلح اوکراین با آمریکا صورت گرفته و هدفش ایجاد هماهنگی با متحدان اروپایی برای رسیدن به یک توافق. زلنسکی میگه در طرح او برای کاخ سفید سرزمینی به روسیه واگذار نمیشه. ترامپ هم با انتقاد از متحدان اروپایی گفته روسیه در مذاکرات بر سر جنگ دست بالا رو داره. در همین حال ساعتی پیش شورای امنیت سازمان ملل در مورد اوکراین تشکیل جلسه داد. نماینده آمریکا گفته دولت ترامپ خواهان صلحیه که اوکراین به عنوان کشوری برخوردار از استقلال و دارای حق حاکمیت شکوفا بشه. Ending the Russia-Ukraine war remains a top priority for President. خاتمه دادن به جنگ روسیه و اوکراین همچنان از اولویت‌های اصلی رئیس جمهور ترامپ. تحت رهبری او، آمریکا در تمام سطوح فعال تا هر چه سریعتر با برقراری آتشبس دائمی و یک راه حل پایدار درگیری تمام بشه. ما تمام ظرفیت‌های دیپلماسی رو به شکل مستمر میان مسکو و کیف بسیج کردیم. ما می‌خوایم طرفین با مذاکره به آتشبس برسن. این مذاکرات پیچیده و دشوارن، اما همچنان در جریان. هر دو طرف نیاز دارند تا برای پایان دادن به جنگ تصامیم سختی بگیرن. هدف ما پایان دادن به جنگ و دستیابی به صلح مورد توافق دو طرفه که اوکراین رو به عنوان کشوری مستقل و با حق حاکمیت همراه با فرصتی برای شکوفایی نگه داره. خبرنگارامون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک و نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ما هستن. با مریم شروع می‌کنم. بیشتر به ما بگو چه گذشت در این جلسه؟ فردا نشست امروز شورای امنیت عملاً به صحنه‌ای تبدیل شد که در اون سه روایت کاملاً متفاوت از جنگ اوکراین و مسیر صلح مقابل یکدیگه قرار گرفتن. از یک طرف سازمان ملل با ارائه گزارش‌های شدیداً نگران کننده درباره تلفات غیرنظامیان، حملات سنگین روسیه به زیرساخت‌های انرژی و خطر یک زمستان فاجعه بار تلاش کرد که توجه اعضای شورای امنیت رو دوباره به ابعاد انسانی جنگ متمرکز بکنه، اما مواضع کشورها نشون داد که اختلافات سیاسی بر سر آینده جنگ عمیق‌تر از قبل. اروپایی‌ها به ویژه فرانسه و بریتانیا به این نکته تاکید داشتند که صلح نباید معادل تسلیم اوکراین باشه و هیچ تصمیمی درباره آینده اوکراین و امنیت اروپا بدون حضور اوکراینی‌ها و کشورهای اروپایی قابل قبول نیست. این پیام واضحی بود که اروپا همچنان قصد داره که وزن خودش رو در مذاکرات افزایش بده و اجازه نده که صحنه دیپلماسی صرفاً بین واشنگتن و مسکو شکل بگیره. در مقابل سخنان نماینده آمریکا همونطور که شنیدید لحن کاملا متفاوتی داشت. جنیفر لوستا بر پایان جنگ و ضرورت رسیدن روسیه و اوکراین به یک توافق تاکید کرد بدون اشاره به نقش اروپا. این موضوع یک بار دیگه نشون داد که رویکرد دولت ترامپ بیشتر بر آتشبس سریع و معامله سیاسی متمرکزه، نه چارچوب بلند مدتی که اروپا اون رو ضروری میدونه. در همین فاصله به هر حال میبینیم که شکاف میان متحدان غربی آشکارتر شده. در صحنه جلسه شورای امنیت هم کاملا میشد این موضوع رو درک کرد. به هر حال واکنش روسیه هم قابل توجه بود که خیلی تند و تقابلی بود. مسکو اروپا رو به ریاکاری متهم کرد و
مدعی شد که غرب میخواد جنگ تا آخرین اوکراینی ادامه پیدا بکنه. اما در این میان سخنان نماینده اوکراین شاید مهمترین پیام جلسه بود. نماینده اوکراین تاکید کرد که حاکمیت و سرزمین اوکراین قابل معامله نیست و به هیچ عنوان سرزمین‌های اشغالی اوکراین به روسیه طبق این توافق و این طرح واگذار نخواهد شد. موضوعی که در 48 ساعت گذشته ما از خود آقای ولودیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین هم شنیدیم. به هر حال نماینده اوکراین با لحنی کنایه‌آمیز و خیلی محکم اعلام کرد که هیچ کدام از خواسته های روسیه درباره واگذاری مناطق اشغالی پذیرفتنی نیست و تلاش کرد که نشون بده که کیف همچنان ابتکار عمل سیاسی خودش رو حفظ کرده. اما ما در مورد مواضع خود آقای ترامپ هم میدونیم که اعلام کرده که فعلا در واقع قدرت بیشتری روسیه داره در این مذاکرات و به همین دلیل خیلی ها اینجا نگران هستند در شورای امنیت در مقر سازمان ملل که در حال حاضر ایالات متحده آمریکا میخواد فشار بیاره به اوکراین که این توافق رو بپذیره و این پاداش دادن به متجاوز هست و میتونه در واقع آینده اروپا رو هم در حاله از ابهام قرار بده. فرداد نیلوفر این اقیانوسی از اختلاف از اینطور نیست، یعنی به نظر نمیرسه اوکراینی ها مشکلشون این باشه که این نقطه رو نخواهیم داد آن نقطه رو خواهیم داد. در مورد کم و کیف جغرافیایی صحبت نمی‌کنن. کلاً آقای زلنسکی همچنان حرفش این هستش که یک قدم هم یک نقطه کوچک از خاک اوکراین رو هم به روسیه نخواهد داد. بله دقیقاً اختلافات بسیار زیاده، هرچند که تلاش میکنن به شکل دیپلماتیک اون رو حل بکنن، اما به نظر نمیرسه به این راحتی بتونن کار رو جلو ببرن. میدونیم که همونطور که مریم هم اشاره کرد آقای ترامپ تحت فشار گذاشته اوکراین رو برای اینکه این طرح صلح رو بپذیره، طرح صلحی که به نفع روسیه ارزیابی میشه. بنابراین آقای زلنسکی دوباره میاد میگه سرزمین‌های رو واگذار نمیکنه. بحث واگذار نکردن سرزمین‌ها مربوط به اون بخش که هنوز به اشغال روسیه در نیومده، یعنی در منطقه دونباس اون بخش اشغال نشده رو روسیه همچنان سرزمین‌های خودش میدونه، هرچند که هنوز سربازانش پاش بهش نرسیده. بنابراین اوکراین میگه این بخش از سرزمین‌ها رو نمیده، ولی به نظر میرسه در مورد بخش‌های دیگه با یک سری شرایط احتمالاً قبول میکنه. این یک بخش ماجراست. بخش دیگه اینه که میگه تضمین امنیتی کافی ایالات متحده به اوکراین نمیده برای اینکه بخواد این طرح صلح رو بپذیره. حالا گفته اون طرح 20 ماده‌ای رو که آماده کردن و به زودی به ایالات متحده میدن با همراهی کشورهای اروپایی، اون بخش‌هایی رو که در واقع مصالحه‌ای بوده، تسلیم بوده برای اوکراین، ازش حذف شده. اما موضوع اینه که آیا این توافق جدید رو آقای پوتین میپذیره یا نه. آقای ترامپ در مصاحبه‌ای که با پلیتیکو داشته به این موضوع اشاره میکنه که آقای زلنسکی اصلا این توافق‌ها رو نخونده، توافق یا پیشنهاد توافق رو نخونده بوده و از این موضوع ابراز ناراحتی میکنه. از طرف دیگه به این اشاره میکنه که آقای زلنسکی و آقای پوتین اونقدر از هم متنفرن که خود این موضوع یکی از چالش‌ها برای رسیدن به یک توافق، یک مانعی برای توافق کردن. اما میدونیم که مشکل اروپایی‌ها موضوعات دیگه هم هست. اونها معتقدن که اگر چنین توافقی بدون تضمین‌های کافی و با فشار بر اوکراین صورت بگیره، نمیتونن روسیه رو همینجا متوقفش بکنن و بنابراین دارن حمایت میکنن. دو رویکرد مختلف رو داریم، یک رویکرد آمریکاست، یک رویکرد اروپایی‌ها که دارن حمایت میکنن اوکراین رو به این سمت سوق میرن که جلوی ایالات متحده و روسیه بیسته، در حالی که منابع کافی هم نداره. و از طرف دیگه آمریکا رو میبینیم که با دست بالاتری که معتقد روسیه داره زلنسکی رو بهش فشار میاره برای اینکه این توافق رو بپذیره. مشخص نیست در نهایت چه اتفاقی میفته، ولی اونطور که گفته میشه آمریکا منتظر تا جواب در واقع بله یا خیر رو هر چه سریعتر از اوکراین بگیره. ممنونم از هر دوی شما. مریم رحمتی در نیویورک و نیلوفر پور ابراهیم از پاریس. شایان سمیع کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیع، آقای زلنسکی عملاً داره میگه که من دنبال صلح نیستم، چون واقع بینانه بالاخره آقای ترامپ خیلی بیراه نمیگه که روس‌ها دست بالا رو دارن. اگر دست بالا رو هم نداشته باشن، حداقل توان مقابله رو تا این لحظه که داریم صحبت میکنیم داشتن. آیا واقع بینانه هست این خواست آقای زلنسکی که میگه هیچ بخشی از خاک اوکراین رو حاضر نیست به روسا بده؟
با عرض ادب حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم شریف ایران، ببینید بله هست، واقع بینانه هست. برای اینکه ما اگر یک نگاهی به گذشته داشته باشیم، سند امنیت ملی که دولت آقای ترامپ در سال 2017 منتشر کرد، روسیه رو یک تهدید راهبردی خطاب کرد. این سند در سال 2025 آمده روسیه رو شریک ثبات تبدیل کرده. حالا یه بررسی بکنیم. در سال 2017 دولت آقای ترامپ روسیه و چین رو در ردیف کشورهایی که قدرت تجدید نظر طلب هستند اعلام کرده. به روسیه گفته بود کشوری که میخواد نظام آمریکا محور جهانی رو تغییر بده، پس یک تهدید راهبردی است. در سال 2022 دولت آقای بایدن بعد از حمله روسیه به اوکراین آمد روسیه رو یک تهدید حاد خطاب کرد که علاوه بر تعرض به اوکراین در زمینه انرژی، سلاح هسته‌ای، اینها هم قابل اطمینان نیست. چرا؟ چون حتی گاز اروپا رو هم قطع کرده بود. پس یک جایگاه تهدید مستقیم نظام اروپایی خطاب کردند. حالا وقتی که آقای ترامپ آمده به یک باره عبارت تهدید رو حذف میکنه و روسیه رو شریک ثبات اعلام میکنه، یه مقداری دغدغه خاطر ایجاد میکنه. چرا؟ چون طبق قانون اساسی اوکراین نمیتونن سرزمین رو در زمان نمیتونن قانون اساسی رو در زمان جنگ عوض بکنن. برای الحاق بخشی از کشور به یک کشور دیگه باید قانون اساسی عوض بشه. پس ما میبینیم که یه مقداری این راهکار درستی نیست و ضمناً در بسیاری از محافل در همین امریکا هم گفته شده که آقای ترامپ یه مقداری میخواد با عجله این کار رو به پیش ببره، در صورتی که خودش هم اگر دقت بکنید میدونه که پوتین هم دست برتر رو نداره. پوتین توانایی پایان این جنگ رو نداره. اگر داشت تا الان این کار رو انجام داده بود. پس ما رو به اونجایی میرسونه که اروپایی ها در حقیقت دارن مقابل امریکا ایستادگی میکنن و زلنسکی رو در حقیقت گذاشتن جلو که فقط پیام‌آور این تخاصم باشه. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. مقامات جمهوری اسلامی میگن دولت ترامپ 2 روز پیش یک شنبه حدود 55 شهروند ایرانی رو با یک هواپیمای چارتر از آمریکا به مقصد ایران اخراج کرده. 2 مقام ایرانی هم به روزنامه نیویورک تایمز گفتن این هواپیما از فرودگاه آریزونا برخاسته و بیشتر حامل ایرانیانی بوده که به طور غیرقانونی وارد آمریکا شده بودند و ماها در مراکز بازداشت مانده و درخواست پناهندگیشون رد شده بود. این دومین پرواز اخراج شهروندان ایرانی از آمریکا بود که بر اساس توافق میان واشنگتن و تهران انجام شده. علی رهنما، مدیر اجرایی صندوق دفاع حقوقی ایرانیان آمریکا از واشنگتن، با ما آقای رهنما، الان بار دومی که داریم می‌بینیم شهروندان ایرانی رو آمریکا اخراج می‌کنه. چه می‌دونیم در مورد این پناهجویان؟ چطور بوده روند بررسی پرونده اونها و چطور شده که به ایران اونها رو اخراج کردن؟ من هم سلام عرض میکنم فرهاد جان، هم به شما هم و بینندگان عزیز. نکته اول این که خیلی از این عزیزان هموطنانی هستند که در کنار ما برای آزادی در ایران جنگیدن و حالا با خطرات بزرگی مواجه هستن. اینها جون خودشون رو برای همون آزادی هایی به خطر انداختن که ما داریم در آمریکا از اون لذت ببریم. من در چند هفته اخیر از چند تا از این مراکز نگهداری این هموطنان بازدید کردم و با هموطنانی مواجه شدم که معترضان ایران، اقلیت‌های دینی، افراد دیگرباش جنسی یا حامیان حقوق زنان هستند که در ایران در خطر شکنجه، تجاوز یا زندان قرار گرفتند. اینا خیلی از این عزیزان مثل ما خیلی از هموطنانی بودند که در خط مقدم جنبش زن زندگی آزادی یا همون مهسا امینی و آبان 98 بودند. اما نکته‌ای که میخوام بگم این هست که خیلی از این افراد با شرایط و روندی روبرو هستن که این شرایط رو میشه تمسخر روند قانونی در آمریکا اسمگذاری کرد. ما با اخراج کسانی که جرم‌های سنگین مرتکب شدن یا با جمهوری اسلامی همکاری که دارن هیچ مخالفتی نداریم و این حق دولت آمریکا و خواست مردم آمریکا است که اخراج بشن. ولی موضوع خیلی از این افراد در بند در آمریکا اصلا این نیست.
است. اولا اینکه درخواست پناهندگی در مرز و داخل ایالات متحده مطابق با قوانین فدرال آمریکا و قوانین بین‌المللی که آمریکا امضا کننده اونها هست کاملا قانونی است. این یعنی اینکه از لحظه‌ای که شما درخواست پناهندگی میدید، حتی اگر مجبور به عبور از مرز آمریکا شده باشید، شما دیگه در آمریکا غیرقانونی به حساب نمیاد. اما سیاست‌های بازداشت دولت آمریکا این هست که ایرانیان آسیب پذیر رو ماه‌ها یا حتی سالها بدون دسترسی واقعی به عدالت زندانی میکنه و با تبلیغاتی عوام فریبانه به این هموطنان یک برچسب‌های غیرقانونی بودن یا غاصب میزنه. دومی که جلسات دادگاه خیلی از این هموطنان عادلانه برگزار نشده و برای اونها هیچ کرامت و احترامی که حق قانونی اونها در آمریکا و انسانی اونها هست قائل نشدند. همون حقوقی که جمهوری اسلامی از همه ایرانی ها در داخل ایران سلب کرده و همه رو به عنوان ایرانی در گوشه کنار دنیا بی‌ارزش و بی‌اعتبار کرده، اینجا هم با همون مشکل روبرو شدن. حداقل وظیفه ما اگه همینجا بتونم یه پرانتز باز بکنم، آیا این افراد، این حدود 55 نفر قاضی رو دیدن به دادگاه رفتن، هیچ روند حقوقی برای پرونده اونها انجام شده؟ ببینید، من همه این 55 نفر رو نمیشناسم، اما افرادی رو میشناسم که اینها به دادگاه رفتند، اما روند قانونی مشخصی که ما در آمریکا به عنوان روند قانونی عادلانه میشناسیم برای خیلی از این عزیزان اجرا نشده. دولت آمریکا حمله هایی به این عزیزان کرده که اصلا در ذهن خیلی از ماها نمیگنجه. من پرونده هایی رو خوندم که دولت آمریکا وقتی این عزیزان اعلام میکنن که نیروهای لباس شخصی اونها رو دستگیر کردن، دولت آمریکا از اونها خواسته و پرسیده که از کجا میدونید نیروهای لباس شخصی نیروهای جمهوری اسلامی هستن. اصلا صحبت هایی که در این مصاحبه من با این عزیزان داشتم ذهن هر ایرانی رو پریشان میکنه از اینکه دولت آمریکا برخورد عمدی که با اینها میکنه چگونه هست. یا مثال دیگری که من میتونم برای شما بزنم که این دیگه اصلا در ذهن هیچ کدوم از ما آمریکایی ها نمی گنجه، این هست که افرادی رو در مرکزی در ایالت جورجیا که من به اونجا سر زدم، اینها رو با زور مجبور میکنن که پای درخواست خروجشون انگشت بزنن، یعنی دستانشون رو از پشت دستبند زده و اون رو به روی برگه میزنن. این چیزی هست که اصلا باور نکردنی است در آمریکا. اما نکته بعدی که من الان میخوام بهش اشاره کنم این هست که دولت ترامپ در یک همکاری مستقیم با رژیم جمهوری اسلامی با این بعضی این هموطنان داره عمل میکنه. ممکنه ما طرفدار همه ما طرفدار بعضی از سیاست‌های دولت کنونی آمریکا باشیم، اما این نمیتونه چک سفید امضایی باشه به این دولت. دولت آمریکا مأموران رژیم جمهوری اسلامی رو برده به این بازداشتگاه‌ها در آمریکا و مستقیما با این هموطنان مستقیما با این هموطنان صحبت کنن، یعنی مأمور همون رژیم اهریمنی که از اون گریختن در داخل زندان‌های آمریکا با این هموطنان ملاقات میکنه. این مقام رژیم به این بازداشت شده ها تایید کرده که دولت آمریکا از اونها، یعنی جمهوری اسلامی، میپرسه که کدوم یکی از این افراد رو میخوان با خود ببرن. ما به جای رسیدیم که دولت ترامپ در یک همکاری بیرحمانه و غیرقانونی با جمهوری اسلامی این هموطنان بیپناه رو دو دستی تقدیم جنایتکاران آمریکا میکنه و حتی حق گلچین کردن این اسامی رو به اون رژیم میده. دوباره تکرار میکنم، خیلی از این هموطنان در صورت اخراج با زندان، شکنجه یا اعدام مواجه خواهند شد. این نقض آشکار قوانین پناهندگی ایالات متحده و کنوانسیون علیه شکنجه سازمان ملل هست. اما خب یک سوال خیلی ساده تر ممکنه از خودتون بپرسید، خب چرا ایرانی ها و چرا الان؟ ببینید، ما ایرانیان آمریکا هدفی آسون تلقی میشیم، چون از نظر سیاسی به صورت کلی ساکت هستیم، خیلی راحت قابل حذف هستیم. به همین دلیل بسیاری از مقامات آمریکایی به خطر بازگردونان ایرانی ها به جمهوری اسلامی اهمیت نمیدن. جمهوری اسلامی ما رو در سراسر دنیا منزوی و ذلیل کرده و دولت آمریکا هم برای بردهای سیاسیش از این استفاده میکنه. فقط یک نکته آخر رو بگم و اون هم این هست که ما باید از صدای خودمون برای نجات این هموطنان استفاده کنیم. اینها برادران و خواهران ایرانی ما هستند. بیایم با هم عزت ایرانی رو حداقل در خاک آمریکا به ایرانی ها برگردونیم. ممنونم از شما علی رهنما، مدیر اجرایی صندوق دفاع حقوقی ایرانیان آمریکا از واشنگتن با ما، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.